خدمت شما عزیزان در هر کجای دنیا که هستید. من افشین هستم با 42مین اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. هفته‌ای که گذشت هفته بسیار شلوغی بود و اهم اخبار از همون روز شنبه شروع شد. روز شنبه آقای روحانی به یک همایشی رفتند راجع به فناوری اینترنت و در آنجا سخنها راندند. اونم چه سخنانی. روز بعدش یعنی یک شنبه برای نخبگان سخنرانی فرمودند که این بار صدا و سیما ریسک نکرد و کلاً سخنرانی ایشون رو سانسور کرد. بعد آقای ایجی راجع به قوه قضاییه صحبت‌هایی در خور توجه فرمودند، هم در خود قوه و هم در یک قوه دیگر. و در آخر هفته هم یعنی روز چهارشنبه آقای بزرگ در یک مراسم نظامی ظاهر شدند و سخنرانی فرمودند. اما قبل از اینکه به اخبار مهم هفته بپردازیم، به یک خبر حاشیه‌ای میپردازیم. حکایت آبرویی که در سراب تست بازیگری ریخته شد. بهمون پیشنهاد بازیگری دادن، گفتن که نمیدونم فیلم سینمایی مجاز می‌خوایم بسازیم. این قضیه جوونایی که می‌خواستن هنرپیشه بشن اما سر از ناکجاآباد در آوردن. کلیپی رو درست کردن و در فضای مجازی به هر حال پخش کردن و توزیع شده. بله، داستان از این قراره که یک خواننده منحت غربی یک آهنگ خونده در مورد خوشحالی و خوشحال بودن و اینا. بعد یه سری جوون ایرانی از اون خواننده منحت غربی پیروی کردن و یک موزیک ویدیو یا نماهنگ ساختن بر اساس اون آهنگ به اسم هپی ایرانین که تصاویری از خوشحالی های ایرانی ها رو گذاشتن روی اون موسیقی منحت. یعنی تو این شرایط ایران که آمار اعتیاد هر روز داره میره بالاتر، آمار ابتلا به ایدز هر روز داره میره بالاتر، آمار ابتلا به سرطان هر روز داره میره بالاتر، دریاچه ارومیه خشک شده، بچه‌های کار هر روز دارن بیشتر میشن، هیچ کس هم به دادشون نمیرسه، فعالین مدنی به اسم زندانیان سیاسی تو زندان‌ها دارن آبخونک میخورن، زندانیان سیاسی هر روز دارن شکنجه میشن، دلار داره میشه 3500 تومان، فرق تو کشور بیداد میکنه، منابع ملی تاراج میشه و اینا. یه سری جوون پیدا شدن میگن ما خوشحالیم. نما آهنگ از اون درست میکنن میذارن تو یوتیوب تا بقیه دنیا بفهمن که اونا خوشحالن. ما گفتن که بیاد برای تست بازیگری و ما شما رو جهانی میکنیم. ظرف 2 ساعت شناسایی شدن و بعد از 6 ساعت همگی دستگیر شدن. بعد از 2 ساعت شناسایی شدن، بعد از 6 ساعت هم همگی دستگیر شدن. واقعا این سردار ساجدینیا منو یاد نایب تیمورخان میندازه. هیچ قاتلی در مقابل سیستم بین‌المللی غافلگیری من نتونسته مقاومت کنه. نظام مقدس، همه اون کارا، یعنی افزایش آمار اعتیاد، افزایش آمار ایدز، افزایش سرطان، خشک کردن دریاچه ارومیه، افزایش بچه‌های کار، فقر، شکنجه زندانیان سیاسی، تاراج منابع ملی رو انجام داده تا شما خوشحال نباشین. حالا شما میگین من خوشحالیم، اینجوری میرقصین اینا. شما خیلی بیجا کردین که خوشحال هستین. تذکرم به کسانی به که جوان‌ها رو اخفال میکنن. من دارم بهشون تذکر میدم قطع یقین ببینید زمان و سرعت عمل پلیس در رابطه با کشف و شناسایی افراد بسیار سریع و خیلی کم بود و این کار انجام گرفت. قطعا ما این افراد رو شناسایی میکنیم و باهاشون برخورد میکنیم. درسته که پلیس نظام مقدس عرضه مبارزه با مفاسد اقتصادی رو نداره. درسته که عرضه مقابله با پخش مواد مخدر رو نداره. درسته که از پس قاچاقچیان بر نمیاد، دزدی تو کشور آمارش هر روز بالاتر میره، ولی شما رو که خوشحالین ظرف 2 ساعت شناسایی میکنه، ظرف 6 ساعت هم همتونو میگیره. خودمونی ما. نظام مقدس هم تخصص خاصی داره تو بردن آبروی خودش. خلاصه نظام مقدس با این کارش یک سند با ارزش در اختیار جهانیان گذاشت که خوشحال بودن در چارچوب نظام مقدس جرم تلقی میشه. من پیشنهاد میکنم یه صفحه توی فیسبوک به اسم خوشحالی های یواشکی هم درست بشه. یعنی این چشم این الان شده دید شیطان. اما بریم سراغ خبرهای اصلی. روز شنبه هفته گذشته یعنی 27 اردیبهشت ماه رئیس جمهور منتخب در یک همایشی به مناسبت فناوری ارتباطات ظاهر شدند و سخنرانی کردند. سالها اول انقلاب دغدغه ما این بود که مبادا یک دستگاه ویدئویی وارد کشور شود، چون اگر این دستگاه وارد کشور شود و با سیمی به تلویزیون وصل شود
دیگر چگونه ایمان را نگاه داریم؟ البته این دستگاه می آمد و در برخی از مغازه‌های خیابان جمهوری تهران تقاطع حافظ به 10 برابر قیمت به فروش می رسید تا یک عده‌ای از واردات این دستگاه معنویات خوبی نصیبشان بشود و اصولا این داستان ایمان جوانان یک بازیچه‌ای بیش نبود تا این دستگاه ورودش ممنوع بشود و آن عده بتوانند 10 برابر بیشتر از مردم پول آن دستگاه را بگیرند. بعدها قصه دیگری شروع شد و اون این که با ماهواره ها چه کنیم؟ این قصه هم دقیقاً به همون دلیل شکل گرفت، چون معنویات خوبی در ممنوعیات بود، این هم ممنوع شده بود. ولی همه جا بود، کافی بود شما اراده کنید، چند ساعت بعد یک دستگاه در منزلتان نصب بود. دیدیم آمد و مبارزه در پشت بام و بالکن هم تأثیرگذار نبود و نه ایمان مردم پر زد و نه هویت مردم از دست رفت. بله، ایمان مردم با یه چیزای دیگه پر میزنه، مثل انجام کارهای خلاف از قبیل دزدی، دروغ، تجاوز به اسم دین و ایمان. امروز ظاهراً قصه دیگری برپا شده و اون این که با اینترنت و جوان کاربر و ایمیل و موبایل و نکند نسل 3 و نسل 4 این را چه کنیم؟ این ولی فرق داره، چون مردم از این طریق راحت‌تر به بقیه مردم دنیا وصل میشن و هر روز بیشتر میفهمن که بی جهت از چه حقوقی محروم شدن. این واقعا تهدید بزرگ نظام مقدسه، مگر اینکه نظام مقدس تغییر رویه بده. چرا این همه در تزلزل هستیم؟ چرا به جوانهایمون اعتماد نمی کنیم؟ چون جوانهایمون اگر به این وسیله مطلع بشن دیگه ما، یعنی نظام مقدس و آرمانهای اون رو قبول نخواهند داشت و دیگه پای منبرها و تریبونهای ما نمیشینند. کم کم به نقطه‌ای خواهیم رسید که دیگر جایی برای استبداد پیام نباشد. دیگر پیام از طریق بلندگوهای یک طرفه، منبرهای یک طرفه، تریبونهای یک طرفه دورانش به سر آمده. کم کم که چه عرض کنم، خیلی وقت به سر اومده. فقط نظام مقدس با کشیدن یک دیوار بلند و قطور به اسم ممنوعیت و پیوند زدن اون منبرهای یک طرفه به آسمانها جلوی کشف این واقعیت توسط مردم رو گرفته. حتی وقتی شما که رئیس جمهور نظام مقدس هستین از این حرفا میزنین، سانسور میشین تو تلویزیون نظام مقدس. به خاطر همون سخنانی که شنیدین، سخنرانی روز بعد آقای روحانی سانسور شد. یعنی برخلاف رویه معمول کل سخنرانی آقای روحانی برای نخبگان از صدا و سیما پخش نشد و فقط به بخش‌های از اون در اخبارهای مختلف صدا و سیما اشاره شد. اما اینجا در اپوزیت به اون یکی بخش‌های اون سخنرانی اشاره میشه. من میخوام این جمله رو با کمال تأسف در محضر شما بزرگان، فرهیختگان و نخبگان عرض کنم که شرایط کشور ما امروز هنوز شرایطی است که نمیتوانیم همه نخبگان خودمون را به درستی جذب کنیم و استفاده کنیم. امروز هنوز شرایط طوریه که نمیتونیم از نخبگان کشور خودمون استفاده کنیم. یعنی در تمام 35 سال گذشته همین شرایط حاکم بوده. بر همینه که وضع مملکت به اینجا رسیده، چون نخبگان سر کار نبودن که. اما چرا نمیتونیم نخبگان کشور خودمون رو جذب کنیم؟ به بهانه‌های مختلف همدیگر رو کنار میگذاریم، با انگهای مختلف
عده‌ای را منزوی می‌کنیم. و به دلیل همین بهانه ها این عده یعنی نخبگان جذب کشورهای خارج میشن، یعنی همون استکبار و نظام سلطه و اینا. و اگر مقاومت کنن و توی ایران بمونن یا حتی برای دیدار از خانواده هاشون به ایران برگردن، جذب زندان ها میشن. میشه به هر بهانه‌ای اندک و با هر دلیلی جزئی نخبه ها رو کنار بگذاریم؟ مگه دست ماست؟ تا الان که شده، تازه خوبه کنار گذاشته بشن. بعضیاشون که کشته شدن توسط نظام مقدس، بعضیشون هم سر از زندان ها در آوردن. شما آقای روحانی اگر واقعا به این حرفاتون ایمان دارین و میخوان یه کاری انجام بدین، حداقل اون نخبه‌هایی که الان توی زندان هستن رو نجاتشون بدین. کلا آقای روحانی در این سخنرانی اشارات زیادی داشتن به اینکه نخبگان چطور کنار گذاشته شدن و این کنار گذاشته شدن اونها چه تبعاتی برای کشور داشته. اما گذشته از همه اینها آقای روحانی در این سخنرانی یکی دیگه از اون جملات تاریخیشون رو بیان کردن. نمیشه آدم یک شعار بده، یک سخن بگه، یک تیتر اعلام بکنه به لوازمش پایبند نباشه. اون شعار و تیتر رو که میدونین کدوم شعار و تیتره، کی مدام اونو تکرار میکنه؟ نمیدونید؟ ما عرض کردیم اقتصاد مقاومتی، اقتصاد مقاومتی، اقتصاد مقاومتی، اقتصاد مقاومتی. این اقتصاد مقاومتی این یک جایگاه تعریف شده است. ما ممکنه 50 سال دیگه به اینجا برسیم. باشه. آقای روحانی در این زمینه فرمودن کشور نه با شعار درمانی درست میشه نه با گفتار درمانی. هرچی میخواییم سخنرانی بکنیم، حرف بزنیم، بحث بکنیم. کشور نیاز به برنامه داره، نیاز به عمل داره، نیاز به تحرک داره. بله، با شعار درمانی نمیشه، نیاز به برنامه هست که در نظام مقدس نیست. این البته هممون میدونیم ها، ولی وقتی از زبان رئیس جمهور بیان میشه یه حال دیگه ای میده. امیدوارم رئیس جمهور منتخب حداقل به یک بخشی از حرفاش عمل کنه. اما بعد از این میرسیم به سوال از وزیر دادگستری در مجلس. چرا افراد صاحب منصب و مقامی که اسمشون تو پرونده های فساد اقتصادی اومده محاکمه نمیشن؟ این سوال نماینده های مجلس بود که چند روز پیش خواستن از وزیر دادگستری جواب بگیرن، اما امروز دادستان کل کشور به جای وزیر دادگستری به بهارستان اومد و این سوال رو جواب داد. دادستان کل کشور به جای رفیقش آقای پورمحمدی وزیر دادگستری به مجلس اومد و جواب داد. بیش از 200 نفر از مدیران عالی در بانک مرکزی، در بانک ها، در بعضی از بخش های مربوط به نهاد ریاست جمهوری، از مجلس، از بعضی از کسانی که قبلا با خود قوه قضاییه کار می‌کردند و در رده های بالای از قوه قضاییه خدمت می‌کردند، در حد معاون رئیس قوه، در حد رئیس اطلاعات و حفاظت قوه قضاییه. اوه کم مونده بود از نهاد رهبری رو هم بگینا. یعنی از تمام بخش های نظام مقدس اسمشون تو پرونده های فساد اقتصادی بوده؟ خب حالا باشون چیکار کردین؟ تحت تعقیب قرار گرفتن، بعضا بازداشت شدن، بعضا تحت تعقیب قرار گرفتن، در مجلس بودن، تحت تعقیب قرار گرفتن، بازجویی شدن، بازجویی کتبی شدن، تحقیق شد از اونها، از مسائل پیرامونی تحقیق شد، از کسانی که هم در قوه قضاییه اگر مرتبط بودن تحقیق شد، هیچ اغماضی نشد. در رده‌های مختلف کشوری اگر هر کسی در مزان اتهام بود از او تحقیق شد. همین؟ فقط از اونها تحقیق شد؟ محاکمه چی؟ احیانا حکمی هم برای اونها صادر شد؟ مثل این آقای بروجردی که تو پرونده 3000 میلیارد دست داشتن؟ یا اگر حکمی هم صادر شد احیانا اون حکم اجرا شد؟ همه ما افتخار میکنیم که قوه قضاییه در جمهوری اسلامی ایران قوه مستقلی است. چون قوه قضاییه در جمهوری اسلامی مستقل هست، رئیسش هم مستقلاً و مستقیما توسط آقای بزرگ منتخب و منتصب میشه. به همین دلیل هم وقتی پرونده های فساد مالی مثل قارچ از این ور اون ور در میاد، قوه قضاییه هم مستقلاً به اون پرونده ها رسیدگی میکنه. دیگه نباید خیلی
کش بدم قضیه را. و خلاصه عوامل اصلی اون پرونده ها همینجوری راست برای خودشون میچرخن. اما سوال اصلی نمایندگان مجلس از دادستان کشور چی بود؟ معوقات بانکی در سال 91 کسانی که معوقه داشتن بیش از 10 میلیارد تومان ما زیر اون رو محاسبه نکردیم. تا پایان سال 91 از 10 میلیارد تومان به بالا حدود 45,000 میلیارد تومان بود. معوقات بانکی در پایان سال 91 45,000 میلیارد تومان بود. البته آقای اژه‌ای 4-5 ماه پیش، یعنی دقیقاً 10 بهمن 1392 یه آمار دیگه ای داده بودن که احتمالاً یادشون رفته. خبرهای دادستان کل از پشت پرده رشد نجومی معوقات ما بانک. در سال 90 مطرح شد که معوقات بانکی ما حدود مثلا 50,000 میلیارد تومانه. سال 91 این بالاتر رفت، بالاتر از 50,000 میلیارد تومان در سال 91. یعنی طبق گفته خودشون حداقل 5,000 میلیارد تومان ناقابل در آمار سال 91 گم شده تا الان. در سال 92 چی؟ و امسال که سال 92 هستیم میگن که حدود بالای 100,000 میلیارد تومانه. او چرا؟ بله. طبق گفته خود آقای اژه‌ای در بهمن ماه سال 1392 معوقات بانکی رسیده بوده به بالای 100,000 میلیارد تومان. ولی حالا برگردیم به مجلس ببینیم آمار فعلی ایشون از این معوقات چقدره. با همه تلاشی که شما کردید ما کردیم، بالاخره در پایان سال 92 عدد ما که البته حالا اگر این عدد ما ممکنه که باز بیش از این باشه کمتر نیست، عدد ما شد از 10 میلیارد تومان به بالا در پایان سال 92 شد 62,000 میلیارد تومان. عدد اینا شد 62,000 میلیارد تومان. یعنی تا همینجا علل حساب یه 38,000 میلیارد تومانی گم شده تو آمارا. حرف من حالا اینه که ما رکورد زدیم. اما داستان این معوقات بانکی چیه؟ اصلا پولش از کجا اومده؟ معوقات بانکی همون وام‌های وصول نشده بانک ها هستن. یعنی یه سری افراد ولایت مدار و معنوی اومدن با استفاده از نفوذشون وام‌های بالای 10 میلیارد تومان از بانک ها گرفتن، تقریبا بدون بهره، یا اینکه اصلا خودشون اومدن بانک زدن، یعنی بانک ساختن و با دادن پرداخت وعده های 20 و چند درصدی پول من و شما رو از همون میگیرن و به عنوان وام میدن به اون برادران ولایت مدار و معنوی. به بیان دیگه این 100,000 میلیارد تومان یا 62,000 میلیارد تومان پولهای مردمه، نه پول نفت یا چیزای دیگه. بعدم که موعد پرداخت بهره پولتون میرسه، یا از اصل پول خودتون یا بقیه مردم بهتون پرداخت میکنن اون بهره رو، یا اینکه ارزش پولتون رو کم میکنن. چجوری؟ با گرون کردن طلا، دلار، زمین. به این میگن دزدی مقدس. البته این سیستم یه 20 سالی هستش که همینجوری داره کار میکنه. برای همین هم هستش که همیشه همه چی داره گرون میشه. ولی مشکلی که الان نظام باهاش دست به گریبانه اینه که تعداد اون برادران ولایت مدار معنوی اساساً زیاد شده. تعدادی از بدهکارانی که معوقاتشون هم بالاست توی لیست ما هست، توی لیست اونا نیست. نگاه میکردم کسی که 1000 میلیارد تومان معوقه داره اصلا تو این لیستی که بانک مرکزی بهم اعلام کرده اسمش نیست. خب بابا جان حتما یه دلیلی داشته که اسمش نیست. حتما یه کسایی هم اسمشون تو لیست اونا هست، تو لیست شما نیست. شما دلیلشو به اونا میدید، یعنی میگید؟ نمیگید که. سرت سلامت. خب حالا شما چرا با عوامل اصلی این بدهکاری ها برخورد نمی کنید آخه؟ میفرمان چرا با عوامل اصلی برخورد نشد؟ بعضی از موضوعات هست قائل هستیم که فساد هست، اما ممکنه واقعا امروز در قانون تعریف نشده باشه، قانون نداشته باشیم. این یعنی در نظام مقدس خود قانون فاسده. شاید هم قانون گذاراش فاسد بودن. آهاد مردم نمیدونن چه کارهای پیچیده‌ای دارد انجام میگیرد. اما آقای بزرگ هم در روز چهارشنبه 31 اردیبهشت ماه در یک مراسم به ظاهر نظامی ظاهر شدند که بیشتر شباهت داشت به افتتاحیه المپیک یا بازی‌های آسیایی یا یه چیزی توی مایه ها.
و از رهبر ما باب خلاصه بعد از این مراسم پرمغز و فرح بخش آقای بزرگ پشت تریبون رفتند. اونها میخواهند نظام جمهوری اسلامی رو از ایستادگی در مقابل قلدرها و گردن کلفتها و باج بگیرها و زورگویان عالم منصرف کنند. باز شروع شد. کیا میخواهند نظام جمهوری اسلامی رو از ایستادگی در برابر قلدرها و گردن کلفتها و باجگیران و زورگویان عالم منصرف کنند؟ دنیا در یکی دو قرن اخیر با بروز پدیده ننگین و شوم استعمار و استکبار بین المللی دچار آفتهای بزرگی شد. مهمترین این آفتها نظام سلطه است. بازم نظام سلطه؟ نظام سلطه یعنی چی؟ نظام سلطه به معنای آن است که در روی زمین ملت‌ها به دو گروه تقسیم بشوند، یک گروه سلطه‌گر و یک گروه سلطه‌پذیر. خب داره جالب میشه. بعدش چی؟ دولت‌های استکباری عادت کردند که سلطه‌گری کنند، زور بگویند، در اقتصاد ملت‌ها، در فرهنگ ملت‌ها، در سیاست ورزی ملت‌ها، در تربیت ملت‌ها، در سبک زندگی ملت‌ها از سر استکبار و سلطه طلبی دخالت کن. پس یعنی اگر دولتی در سبک زندگی ملت، در تربیت ملت، در سیاست ورزی ملت، در فرهنگ و اقتصاد ملت دخالت کند، دولتی زورگو، استکباری است. دشمنی دشمنان ما به خاطر این است که نظام جمهوری اسلامی در مقابل نظام سلطه ایستاده است. من نمیدونم آقای بزرگ از کدوم ایستادگی صحبت میکنن. سالی 7 میلیون تن واردات گندم ایستادگیه، 100,000 میلیارد تومان معوقات بانکی ایستادگیه، رسوندن دلار 7 تومن به 3400 تومن ایستادگیه، اینی که تولید نفتمون به کمتر از نصف رسیده ایستادگیه، اینی که هواپیماهای مسافربری راه به راه میخورن زمین یا زمین گیر میشن ایستادگیه. از کدوم ایستادگی صحبت میکنین آقای خامنه‌ای؟ نگاه نسل نو و همه کسانی که نیروی جوانی را در خدمت به اهداف و آرمانهای بلند میخواهند باید به آینده های روشن و دور باشد. آینده های دور باشد یعنی در این آینده های نزدیک شما فعلا فقر و بیپناهی و تحقیر و درماندگی رو تحمل کنین تا در دور که معلوم نیست چقدر دوره قدرتمند بشیم. به هر حال این منطق و نتیجه گیری اگر برای شما نون آب نمیشه، برای اون برادرانی که وام‌های بدون بازپرداخت، همون معوقات بانکی رو میگیرن و همون برادرانی که به قول آقای روحانی جیب مردم رو میزنن، نون و آب میشه. امروز نظام اسلامی درگیر چالش‌هایی است. وجود چالش انسان‌های آگاه و بصیر و شجاع را نگران نمی کند. اگر نگران وجود این تحریم ها و وضع اقتصادی خراب و فقر و تنگدستی مردم بودین، آگاه و شجاع و بصیر نیستین. کشور نه با شعار درمانی درست میشه نه با گفتار درمانی. هرچی میخواییم سخنرانی بکنیم، حرف بزنیم، بحث بکنیم. کشور نیاز به برنامه داره. برنامه آقای بزرگم همون بود که شنیدید، ایستادگی. این سخنرانی آقای بزرگ یک نکته‌ای هم داشت که توجه من رو لااقل به خودش جلب کرد. اونم قیافه سردار جعفری، فرمانده کل سپاه پاسداران، در طول این سخنرانی بود. ایشون از اول تا آخر سخنرانی آقای بزرگ با این قیافه که من رو یاد بچهای دبستانی که یه کاری تو شلوارشون کرده بودن میندازه، کنار آقای بزرگ ایستاده بودن و به ایشون نگاه میکردن.
نمیدونم داستان چی بود، ولی هرچی بود معمولی نبود. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم از تماشای این برنامه راضی بوده باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. با تشکر از تلویزیون اندیشه که زحمت پخش برنامه رو میکشن. از توجه شما به این برنامه جداً سپاسگزارم. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان خیلی کوشا باشید. بالاترینی های عزیز داغ کردن رو فراموش نکنید و تا دیداری بعد شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.